وزن CMPN پایین برای این روش در صحنه اصلی کار ویدیوی 55 ترشولد 45 و ارتباطات روش ها با همدیگه و تغییرات داخلی در هر روشی به نسبت این روش که در صحنه اصلی کار همه روش ها باید پاسخ بده. در زمان تمرین یکی دو روش شاید بهتون پاسخ بده و تفاوت های زیادی میتونه به خاطر سیگنال ضعیف و بازتاب ها وجود داشته باشه، ولی این صحنه اصلی کاره و امکان داره شما با چنین لکه رنگی با همین ترکیب برخورد بکنید ولی در نهایت فیلتر آنالیز صحیح رو نتونید از همه روش ها بگید. ویدیو 55 ترشد 45 بوده. صحنه اصلی کار حذف تیک تیپ سی ام پی ان پایین، اوتوران رو میزنیم، آره یک رو میزنیم، میایم ببینیم سی ان آی زیر 5 کدومن و پی ان آی زیر 10. سی ان آی زیر 5 میشن سی ان پایین، پی ان آی زیر 10 میشن پی ان پایین. خب ما در اینجا زیاد نداریم که پی انش هم زیر 10 باشه، تو مرزه. این یه دونه هم که داریم در اینجا در زینگه بین ویدیو 70 تا 75 اینم 13ه ولی پی انش، ولی سی انش روی 4ه. حالا این یکی کوارتزه سی انش روی 3، پی انش روی 10ه. و اینجا یه ایراد دیگه هم پدید میاد که خود پولتبه بالاتر از عدد ویدیوی تعیین شده قبل تصویر گیریه، ولی از سیلوره خیلی پایین ترن و اینا هم پایین ترن. حالا این شاید مربوط به سی ام پی ناست که میخوایم فقط سی ام پی پایین و حذف تیک تیپشو بگیم. حالا ما میگیم مثلا همین دوتا رو حذف میکنیم، تیک تیپ کوارس 80-85 سی ام پی ناشو، و اینم در نظر میگیریم که عمدتا این خیلی بالاتره. حالا چون میگیم یه دونه تک داره ایرادی برش نیست، سینش پایینه پنجه، اینم حذف میکنیم، پی 100 رو میزنیم، سی ال هم میتونیم سی ام بکنیم، بریم سراغ دیوی 95 یا 80 برابر ترشولد 45. خب ما همه روش ها اون دو قلوه 55 رو گرفته بودیم با تغییرات داخلی، اینجا به ما دو تا 55 میده. خب ما در این روش انتخاب تیک تیپ پولتب رو داشتیم در جی 1، جی 3 و جی 4 که دو قلوه ویدیای قبل از تصویرگیری اومد، یعنی روش دوم جی 1، جی 3 و جی 4 با انتخاب پولتب اومده. خب چون این با انتخاب پولتب اومده ما اینجا حق نداریم پولتب رو حذف بکنیم، میتونیم بریم ویدیوهای قبل از تصویرگیری رو حذف بکنیم. خب ویدیوهای قبل از تصویرگیری تیک تیپش رو حذف میکنیم، پی 100 رو میزنیم، خب 55 سر جاشون میمونن. اگه رفته بودن این نقص بود برای صحنه اصلی کار. خب زمان تمرین میتونه بره چون سیگنال ها ضعیفه. خب این تفاوت زمان تمرین با صحنه اصلی کار در همینه دیگه، که اگه شما تو صحنه اصلی کار با چنین موردی برخورد کردید که رفت حذف شد یا اتفاق خاصی افتاد، بدونید اینجا امکان وجود هدف خیلی کاهش پیدا میکنه. ولی اینجا با حذف تیک تیپ ویدیوهای قبل از تصویرگیری بر سر جاش مون دو قلوها در همون دیوی 95 برابر ترشولد 45، فقط یه تغییر حالت کوچیک در این ایجاد شد که خب اینم نباید ایجاد میشد ولی ایجاد شد. و چون ما در روش جی دومون پلاتین رو انتخاب نکردیم، دو قلو اومده در این تصویر، ببینید ارتباط روش ها با هم هستن و تغییرات داخلی که میدیم که بتونه وجود هدف نبودش یا ایرادات رو تعیین کنه. در اینجا چون در جی دو ما پلاتین رو انتخاب نکردیم، دو قلو اومد، دو قلو ویدیو قبل از تصویرگیری، و پولتب رو انتخاب کرده بودیم دو قلو ویدیو قبل از تصویرگیری در جی 1 جی 3 جی 4 اومد، اینجا میتونیم پلاتین رو بیایم حذف کنیم، پی 100 رو بزنیم، میمونه سر جاش در روش سی ام پی ان حذف تیک تیپ ویدیوهای قبل از تصویرگیری که سی ام پی ان پایینه، بنابر همون دیوی 95 در ترشولد 45. ببینید اینا ارتباطات داخلی روش ها با هم دیگه و نوع روش ها که با هم دیگه ارتباط دارن و میتونه بود و نبود هدف رو در اینجا تعیین بکنه. ولی چون ما پولتب رو انتخاب کردیم و سی ام پی ان رو اینجا داریم حذف میکنیم، هات تراک رو حذف نمیتونیم بکنیم، حق نداریم در اینجا حذف کنیم، حذف کنیم میره، چون ما در روش جی 1 جی 3 جی 4 دو قلومون رو با پولتب داشتیم، حق نداریم هات تراک رو حذف بکنیم. و در جی 2 بدون پلاتین اومده بود دو قلومون. ببینید اینها تفاوت ها بین روش ها در هم هستند
که باید اینا رو با هم مرتبط کنید. اینجا ما میتونیم فقط تیک تیپ ویدیوهای قبل از تصویر گیری و پلاتین رو حذف کنیم در سی ام پی ان های پایین برای تغییرات داخلی شا. این بحث خود حذف تیک تیپ سی ام پی ان های پایین و تغییرات داخلیه که بخوایم ببینیم میمونه نمیمونه، میره یا نمیاد. دلیلش هم گفتیم چون در روش جی 1 جی 3 و جی 4 با انتخاب پول تب ما دو قلو رو داشتیم، اینجا پول تب و هات راک نمیتونیم حذف کنیم. در روش جی 2 مونم چون ما دارای عدد دو قلو رو بدون پلاتین داشتیم میتونیم پلاتین رو حذف کنیم و تیک تیپ ویدیوهای قبل از تصویر. همه چیزی که در اختیارتون یاد قرار میگیره برای یادگیری پایه‌های علمی فنی و ارتباطاتشه که خطاها رو بتونیم تشخیص بدیم، که یه موقع نریم در صحنه اصلی کاری یه میدان ترکیبی خود شبیه هدف اصلی نشون بده. جی پی آر، گرام پنترتینگ رادار، رادارهای نفوذ کننده زمین یا اسکنرهای تصویری یا فلزی ها و یا بنده های تصویری، حالا به هر نامی براش میذارید، وقتی میشه سیستمی که در زمان تستش طلا نقره انبوه فلزات برابر دستورالعمل هاش بگیره و برای صحنه اصلی کارم دستورالعمل های مرتبط رو داشته باشه که بتونیم ازش بهره ببریم. اینا مطالب مهمیه که میتونه در صحنه اصلی کاری اپراتور رو کمک کنه که بهترین کیفیت رو از اون تصاویر به دست بیاره. خب زمان تمرین میتونه لک رنگ بره گوشه، میتونه با دیوی بالا پایین بیاد، میتونه اصلا ویدیوهای 45 تا 65 برای ویدیو 55 بیاد. اصلا شما اینجا بی سی ام پی ان رو حذف کنی بتونه جواب نده، یکی دو روش جواب بده، ولی صحنه اصلی کار همه چی بعد اصولی پایه‌ای دقیق و منظم جواب بده و شما با دیدن این نوع تصاویر آشنا میشید با تفاوت‌هایی که امکان داره در صحنه اصلی کار پدید بیاد و شما بتونید از اون چیزی که در صحنه اصلی کار بوده بهترین استفاده رو بکنید که اون هدف مورد نظرتون رو بتونید با دقت بالا تشخیص بدید. تفاوت تشخیص ها برای صحنه اصلی کار در تکنیک روش ها مهمه، که خب ما اینجا فقط سی ام پی ان پایین رو توضیح دادیم، حذف تیک تیپش و ارتباطش با روش جی 1 جی 3 جی 4 و انتخاب پول تب که دو قلو اومده در این سه روش و در جی 2 بدون انتخاب پلاتین لک رنگ مورد نظر آشکار شده. حالا روش های گوناگون هم در شکل های مختلف هست که میتونید شما ازش بهره ببرید برای صحنه اصلی کار که بهترین کیفیت رو بتونید پیاده بکنید تا اون چیزی که مد نظره در اختیارتون قرار بگیره. هر اطلاعات علمی فنی بخواید ما ارائه کردیم در روش های گوناگون برای جای متفاوت که تصاویر هم شکلن، هم نوعن، هم ترکیبن، فیلتر آنالیزشون چیه، به چه صورته و به چه شکل میشه جداسازی ها رو انجام داد و اینکه بازتاب برگشت میدان ها میتونن شبیه هم باشن، میتونن متفاوت باشن، میتونن نزدیک به هم باشن یا در دو منطقه متفاوت یک شکل تصویر بدن. خب اینا دیگه فیلتر آنالیز ها و روش ها و اون کاری که اپراتور انجام میده مهمه. اپراتور باید دقت عمل داشته باشه تا بالاترین کارایی رو به دست بیاره.